به نام خدا. درود بر شما دوستان عزیز. استاد ایتوش هستم. در این ویدیو دومین روش کسب اذن روحانی در اجابت قطعی طلسمات و دعاهای رحمانی در خدمت شما هستیم. توی ویدیو قبلی روش جامع رو خدمتتون عرض کردیم. توی این ویدیو قراره یکی از روش‌های دیگر رو خدمتتون بگیم. شاید سوال براتون پیش بیاد آیا همه این روش‌ها یک نتیجه رو میده؟ بله، یک نتیجه رو میده. ما گفتیم که انواعش رو بذاریم چون بر اساس شرایط زندگی، چون دیگه شرایط زندگی امروزه مثل قدیم نیست. تکنولوژی هست. قدیم یه ساعتی بعد دیگه هوا تاریک بود، تفریح نبود، امکاناتی نبود. خب طبیعتاً کنج عزلت نشینی و خلوت نشینی کار راحت تری بود. اما امروزه به دلیل اینکه روابط اجتماعی در رأس امور قرار گرفته و از اونجایی که انسان یه موجود اجتماعیه، طبیعتا یک مقدار سخت ریاضت های به این شکل. من سعی کردم این ریاضت ها رو بیان نکنم، هرچند که در آینده وقتی که میخوایم درباره کسب اذن روحانی در اجابت طلسمات علوی و سفلی صحبت کنیم، دیگه چه بخوایم چه نخوایم باید این اصول رو رعایت کنید و دست به ریاضت هایی بزنید که بسیار سنگین تر است روش هایی که برای دعای رحمانی ما کسب اذن روحانی میکنیم. خب برگردیم سر موضوع اصلیمون، دومین روش برای کسب اذن روحانی. عزیزان، شما میتونید شنبه، همونجور که در تصویر میبینید، 1000 مرتبه ذکر لا اله الا الله رو بگید. روز یکشنبه 1000 مرتبه ذکر یا حی یا قیوم. روز دوشنبه 1000 مرتبه ذکر لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. روز سه‌شنبه 1000 مرتبه ذکر صلوات بر محمد و آل محمد. چهارشنبه 1000 مرتبه استغفر الله العظیم و روز پنجشنبه 1000 مرتبه ذکر سبحان الله و بحمده. عزیزان، این ذکرها رو دقیقاً بعد از اذان صبح میگید. یعنی بعد از اذان صبح روز شنبه، یکشنبه، دوشنبه، سه‌شنبه، چهارشنبه و پنجشنبه ذکر مخصوص اون روز رو 1000 مرتبه میگید. در کنار این اذکار شما باید در طول روز یه سری آیات قرآن هم مطالعه کنید به تعداد مشخصی که خدمتتون عرض خواهم کرد. این دعاها، ببخشید، این سوره های قرآنی زمان خاصی نداره. میتونید خودتون بر اساس حال شرایط زندگیتون یه زمان بندی براش بذارید و این سوره ها رو مطالعه کنید. شما باید روز شنبه 7 مرتبه سوره جن رو بخونید. روز یکشنبه 7 مرتبه سوره یاسین. روز سه‌شنبه 7 مرتبه سوره الرحمن. روز چهارشنبه 7 مرتبه سوره دخان. روز پنجشنبه 7 مرتبه سوره حشر و روز جمعه 7 مرتبه سوره ملک. باید هر کدوم از این سوره رو 7 مرتبه مطالعه کنید و اینم بهتون میگم. ببینید، شما وقتی که وضو گرفتید سعی کنید وضو بگیرید رو به قبله، یک لباس طاهر و یک بخور خوشبو حتما روشن کنید، به خصوص مربوط به سوره جن و یاسین. حالا برای بقیه‌اش هم روشن نکردید موردی نداره، اما برای این دو سوره حتما روشن کنید. به این شکل شما یک مرتبه سوره مثلا جن روز شنبه میخونید، یک مرتبه برید مرتبه دوم، سوم الی آخر تا 7 مرتبه کامل بشه. بین هر دفعه که سوره رو میخونید فاصله نندازید، مثلا برید یه آبی بخورید، یه پیری بخورید بعد بیاید، نه، توی مجلس باید 7 مرتبه سوره رو قرائت کنید. این روش نسبت به روش قبلی یک مقدار روتین تره، یک مقدار حالا نظر بنده ساده تره، هرچند از کاری که باید بگید یه خورده تعدادش بالاتره، اما به نظر من اگه نظر من بخواید این روش رو انجام بدید همون نتیجه روش قبلی رو خواهید گرفت. یک مقدار به نظر من روتین تر هست این روش. در نهایت در ویدیو آینده یک روش رو بهتون آموزش خواهم داد برای کسایی که شرایط این نحوه زندگی رو ندارن، نمیتونن این روتین رو تو زندگیشون ایجاد کنن و شاید هم نمیخوان واقعا صاحب و دعانویس بشن، فقط میخوان که یه آموزش ببینن و یه دعایی برای رفع مشکل خودشون انجام بدن. این روشی که در آینده بهتون خواهم گفت باعث میشه شما به صورت موقت و در زمان کوتاهی یک اذن روحانی نسبی به دست بیارید تا دعای رحمانی شما اجابت پیدا کنه. انشاءالله در ویدیو آینده اون ذکر رو هم بهتون آموزش خواهم داد. اون ذکر و اون روش در هیچ کتبی نیومده، خودم این روش رو درست کردم و بسیار هم پاسخگو و جوابده هست و
اجابت دعای رحمان شما رو تضمین خواهد کرد. ممنون که ما رو همراهی